شب داره میاد از این پلا بالا میره و اصلا خسته فرتوت و واقعا مونده چه کنه. این پلاک داره میره بالا، صدای صوت مبارک حضرت میاد که مشغول نماز هستن که انگار یه لحظه از صدای دلنشین حضرت آرامش میگیره، میشینه روی پلاک، یه نفس ساز کنه حضرت نماز که میخونه. حضرت سوره حمد که میخونن، سوره توت که میرسن، سوره فیل رو میخونن. سوره فیل رو که میخونن انگار که داره یک جوری پیام میده به ابوطالب. واسه نگران چی هست؟ اون خدایی که در واقع مراقبت کرد، نگهداری که از کرده خودش پرستین است، پیامبرش هم حتما دفاع میکنه که تو این صحنه در واقع نزدیک ابوطالب میشه و مردم دارن فرار میکنن که ابرهه حمله کرده. کل قصه ما انگاری که خداوند یک پرده ای رو برای ابوطالب کنار میگذاره. تماشا کن، میبینه. ببین تابال این ستی که در واقع اینجا ساخته شده، دکورات ساخته شده، تقریبا که نه یقینا در دنیا منحصره. ایشون اصلا از اونجا میاد پایین، اینجاها که میرسه تمام این بوت‌ها به لرزه در افتاده و بوت‌هایی که پس از دیگری رو میریزن. حیرت عبدالمطلب است که از اینجا میاد بیرون، بیرونست که اینجا میریم بیرون انشاءالله میبینیم چای زمزم هست که چای زمزم فوران کرده. اوضاع جاهلیت و اخباری که مربوط به مولد النبی و اینها فراهم بشه. یک به اصطلاح گروهی از ابتدا تمامی روایات رو جمع کردند. این شکل اینا رو از کجا بود؟ مجموعه اینها رو در واقع توی موزه های مکه، موزه مدینه چندین بار رنگ‌ها تغییر پیدا کرده تا خودتون هم پارچه رو بافتین؟ بخشی از پارچه رو خودمون بافتیم. پس آمن اومده با در واقع خانواده، عبدالمطلب میاد پیامبر رو در آغوش میگیره و میاد کنار سنگ حجر، دست میذارن روی سنگ حجر به نشانه بیعت و همون آداب در واقع صحبت دست که میذارن در همون چشمی بستن، بادی میاد و صدای کومه این در کعبه که شروع میکنه صدا در واقع باد میوزه، جمعیت که اینجا ایستاده. خود عبدالمطلب میاد بیرون، اصلا همینجوری واجه میاد آروم کنار همین چیز در واقع مقام ابراهیم یه پله‌ای در واقع بود که الان توی دور جدید نیست. پله میره بالا، اونجا وای میسن اینجا نگاه میکنه بالا، نام مقدس حضرت حسن. محمد که خیلی چیزای عجیبی میشه. محمد مشبکی از فلز با فوم تزریق شده، بسیار سبکه، استحکامش هم بله هستیم که روی این سیمان پاشیده میشه، بسیار محکم و قوی. طراح گریم ما هستن و ایشون هم یکی از بهترین گریم‌های روز دنیا که نیروهای زیادی، نیروهای جوان ایرانی زیر دستشون پرورش پیدا کردن که چیز بغل شکستن حذف میشه. این La
دوربین هم داشتیم همزمان، یکی رو استیدیکم، یکی جای حضر. این دوربین سوم. دوربین 118 back to contact 1 see camera 1 حالا این دوربین شروع میکنه گرفت. الان این دوربین شد داره فیلم برداری میکنه همزمان. الان این شد رو اومد وارد شدم. ما میتونم ولی نیستم کات. بچه ها اصلا کشفای جدیدن که ما تو شهرستان ها پیدا کردیم. اینقدر باعث این که من تو به عنوان دستیار هم آوردم.